یکی از مهمترین نکته هایی که ما در مرگ و میر حدس جوجه ها داریم بحث تأخیر در حدس هست. سلام، امروز میخوام در رابطه با زیک مرگ شدن جوجه ها قبل از حدسینگ نکاتی رو خدمت شما دوستان عزیز ارائه کنم. البته حدس شدن جوجه ها و بیرون اومدن جوجه ها از تخم خودش یه داستانی داره که اینها رو من به طور خلاصه خدمت شما عزیزان پرورش دهندگان طیور بیان میکنم. یکی از مهمترین نکته هایی که ما در مرگ و میر حدس جوجه ها داریم بحث تأخیر در حدس هست. ببینید دوستان، اگر ما جوجه هامون با تأخیر حدسینگ بشن، یعنی از تخم مرغ بیرون بیان، این یه نکته است که به هر حال ما باید دقت لازم رو در این زمینه داشته باشیم. حدسینگ با تأخیر خودش عللی داره، عواملی داره. وقتی ما جیره کلسیوم خودمون رو بالا میبریم، یعنی اینکه در جیره خودمون میزان کلسیوم رو افزایش میدیم، در واقع ضخامت پوسته خودمون رو بالا میبریم. وقتی ضخامت پوسته بیشتر شد، جوجه ها موقع نوک زدن نمیتونن واقعیت از تخم بیرون بیان و با تأخیر این کار صورت میگیره. وقتی با تأخیر صورت گرفت، میزان اکسیژنی که باید به جوجه برسه و موقع نوک زدن بیرون بیاد دچار مشکل میشن و این تلفات در اونجا صورت میگیره. عامل بعدی بحث اکسیژن هست. اکسیژن برای ما در داخل ستر و هچر، در کلا در انکوباتور برای ما بسیار اهمیت داره. حتما بحث اکسیژن رو جدی در نظر بگیرید. ما دو تا تهویه در داخل ستر و هچرها داریم. تهویه ها بعضیاشون در رابطه با بیرون راندن دی اکسید کربن هست، بعضیا هوای سالم رو داخل ستر و هچر میارن. اینها رو باید مراقب باشیم که حتما در واقع اکسیژنمون و دی اکسید کربنمون در یه حدی باشه که دچار خفگی ناشی از به قول معروف افزایش دی اکسید کربن در جوجه ها نشیم. بحث بعدی کهنه بودن تخم مرغ هاست. دوستان، هر چقدر تخم مرغ هامون مونده باشن، کهنه باشن، به همون اندازه حدسینگمون با تلفات خواهد بود، جوجه درآوری با تلفات خواهد بود. مورد بعدی بحث تغذیه هست. حتما تغذیه رو دوستان عزیز جدی در نظر بگیرن. مرغان مادری که ما داریم پرورش میدیم، این مرغان مادر نیاز به تغذیه مناسب دارن، تغذیه بالانس شده دارن. حتما میزان کلسیم و فسفر و پروتئین و انرژی اینها رو، خصوصا مواد معدنی و مواد ویتامینی رو در مرغان مادر شما بیشتر مد نظر قرار بدید. مورد بعدی در زیک مرگ شدن جوجه ها بحث در واقع پیر بودن گلمون هست. هر چقدر گلمون پیر باشه، مرغ‌های مادرمون پیر باشن، به همون اندازه تخم مرغ‌هایی که بیرون میدن، این تخم مرغ‌ها در واقع از مواد غنی شده و مغذی کم بهره هستند و به همین صورت ما تخم‌هایی داریم حتی در بلدرچین، در غاز، در طیور، در همه اینها ما دارای تخم‌هایی هستیم که این تخم‌ها در واقع میزان مواد غذاییشون پایین‌تر هست که باید مراقب این هم باشیم. مورد بعدی بحث شوک دمایی و شوک حرارتی است. ما نباید در واقع درهای مربوط به ستر و هچر رو باید زودتر باز کنیم، بسته کنیم که اینها دما بلافاصله افزایش و کاهش پیدا میکنه. این باعث میشه که ما در واقع یک شوک در داخل تخم مرغ‌هامون و تخم‌هامون در فارممون صورت بگیره. مورد بعدی بحث استرس هست. استرس رو ما باید در مرغ‌های مادرمون به حداقل برسونیم. استرس ها باعث میشن که در واقع ما میزان جوجه درآوری یا هچینگمون پایین تر باشه. بحث بعدی هم در رابطه با زیک مرگ شدن و از بین رفتن جوجه ها بحث فاصله هست. دوستان ببینید، یک جایی هست شما تخم هاتون رو، چه تخم بلدرچین رو، چه تخم های مرغ رو، شما از فاصله های نزدیک به در واقع جوجه کشی میارین. یک جایی است که از فاصله های 400-500 متری میارین. اینها رو حتما باید مد نظر قرار بدین که هر چقدر فاصله بیشتر باشه، به همون اندازه تخم مرغ‌ها آسیب بیشتری میبینن. مورد بعدی بحث عفونت هاست که از پوسته در واقع تخم مرغ وارد
داخل تخم مرغ میشن، اینها رو عفونت ها رو باید مد نظر قرار بدیم. ما باید بهداشت رو بیشتر در ستر حچیر، حتی بهداشت رو در گله های مرغ مادرمون رعایت کنیم که دچار چنین مشکلاتی ما در فارم خودمون نشیم. مورد بعدی بحث رطوبت هست. دوستان ببینید رطوبت رو همونطور که میدونید میزان رطوبتمون در حچیر بیشتر از رطوبتمون در ستر هست. پس حچیر رو سعی کنید که رطوبتش رو در یک اندازه نگه دارید، چون میزان رطوبت در اونجا برامون مهم هست. 15% رطوبتمون در حچیر بیشتر از ستر هست. به خاطر این هست که تخم مرغ ها نرم بشن و تخم‌های بلدرچین آغاز یا اردک یا طیور به هر حال اینا نرم بشن که جوجه سریعتر بتونه از تخم بیرون بیاد. اینها مواردی بودن که در جیک مرگ شدن یا در تلفات هچینگ جوجه ها و جوجه دلاوری برای ما اهمیت بیشتری داره. باید اینها رو مد نظر قرار بدیم که بتونیم در واقع تلفاتمون رو بیاریم پایین و هزینه هامون رو بیاریم پایین که بتونیم سود بیشتری رو از گله خودمون بگیریم. خیلی ممنون که تا آخر ویدیو با ما همراه بودید. ما رو به دوستان خودتون معرفی کنید. سیو و شیر و لایک یادتون نره. اگر نظری دارید حتما برامون کامنت کنید تا در اسرع وقت به سوالات شما پاسخ داده بشه. خیلی ممنون. خدا نگهدارتون.